امتیاز فکر خود را افزایش دهید. 10 گام برای افزایش امتیاز اعتباری خود. کارت اعتباری را زودتر دریافت کنید. معمولاً برای باز کردن کارت اعتباری خود باید حداقل 18 سال داشته باشید. این بدان معنا نیست که شما نمی توانید به عنوان مالک مشترک کارت با شخصی که می شناسید کارت اعتباری داشته باشید. این فرد می تواند یکی از اعضای خانواده، دوست و یا فردی باشد که به دلیل سابقه اعتباری عصبات شدهاش برای حفظ تعادل صفر مورد اعتماد شماست. این شخص باید قابل اعتماد باشد و در مضیقه مالی نباشد. 2. پیگی بک. اصطلاح قابل توجه برای عمل فوق پیگی بکینگ است. اساساً شخصی را با کارتی بیابید که محدودیت اعتباری بالایی دارد، نسبت استفاده کمتر از 15%، سابقه اعتباری قابل اعتمادی که در آن تایید می کنید تا به عنوان یک مالک مشترک به کارت اعتباری او اضافه شوید. اگر صاحب حساب اصلی هستید توصیه می کنم حداقل تا زمانی که نحوه مدیریت کارت آنها را مشخص نکرده اید یا تا زمانی که به روش‌های خرج کردن پرداخت آنها کاملا اعتماد نکنید، به شما توصیه می کنم که کارت اعتباری را برای مالک مشترک نگه دارید. 3. اطمینان حاصل کنید که همه کارت‌های اعتباری دارای نسبت استفاده کمتر از 30% هستند. یعنی بدهی‌های شما زیر 30% سقف کل کارت است. اگر سقف اعتباری شما برای کارت شما $2500 است، باید تعادل ماهانه بین 0 تا $750 را برای این کارت حفظ کنید تا بر اعتبار شما تأثیر مثبت بگذارد. هرچه این نسبت کمتر باشد بهتر است، بنابراین استفاده از کمتر از 0% تا 15% بهترین خواهد بود. 4. از کارت‌هایی با نسبت استفاده بیش از 30% حذف شوید. اگر شما یکی از مالکان کارت اعتباری هستید که بیش از 30% از آن استفاده شده است، ببینید اگر این بدهی‌ها متعلق به خودتان نیست، می توانید از کارت حذف شوید. 5. افزایش محدودیت‌های اعتباری. از نظر ریاضی، اگر کل سقف اعتباری را که در اختیار دارید افزایش دهید، هنگامی که مجبور به تحمل بدهی‌های بالاتر هستید، تأثیرات بر امتیاز اعتباری خود را به حداقل می‌رسانید. به عنوان مثال، اگر جین محدودیت اعتباری $25,000 داشته باشد و $300 به کارتش شارژ شود، نسبت استفاده 1.2% دارد که به نظر یک کاربر نمونه کارت اعتباری کم ریسک است. جنی که دارای محدودیت اعتباری $2,500 است و $300 به کارتش شارژ شده است، دارای نسبت استفاده 12% است که شبیه یک کاربر معمولی کارت اعتباری است. برخی از مردم هشدار می‌دهند محدودیت‌های اعتباری را افزایش ندهید زیرا بیشتر خرج خواهید کرد و در دام نرخ‌های بهره بالا که بر شما غلبه می‌کند گرفتار خواهید شد. کنترل خود حیاتی است. فقط به این دلیل که محدودیت بالایی دارید، به این معنی نیست که باید بیشتر هزینه کنید یا قبل از هر موعد مقرر کارت پرداختی خود را نگه ندارید. بیشتر خرج نکنید.
فقط محدودیت‌های اعتباری بالاتر را حفظ کنید. می توانید با تماس با بانک خود برای هر کارت اعتباری هر 6 ماه محدودیت اعتبار خود را افزایش دهید. توجه: پرس و جوهای مربوط به گزارش اعتباری منجر به تأثیر نرم یا سختی بر امتیاز اعتباری شما می شود. 6. فعالیت را حفظ کنید. برخی از جوایز یا کارت‌های فروشگاه نیاز به استفاده سالانه دارند یا به طور غیرمنتظرهایی لغو می‌شوند. مطمئن شوید که از کارت‌های خود استفاده می‌کنید یا از زمانی که کارت‌ها برای یک بازه زمانی خاص استفاده نمی‌شوند، به طور خودکار لغو می‌شوند. 7. تعادل غیر صفر را حفظ کنید. بله، صدای من را شنیدید. امتیاز اعتباری شما با این واقعیت کمک می کند که به جای پرداخت 100% هر ماه به کارت‌های اعتباری خود موجودی مثلا $20 را در کارت خود حفظ کنید. بانک‌ها تمایل دارند که شما تعادل را حفظ کنید، زیرا آنها سودی را از آن موجودی دریافت می کنند. اگر نمی خواهید امتیاز فک شما تحت تأثیر این واقعیت باشد که همه کارت‌های شما موجودی صفر دارند، حتما تعادل کمی را حفظ کنید. 8. سن کارت‌های اعتباری و امتیاز فک را به حد اکثر برسانید. هرچه مدت زمان بیشتری صاحب کارت اعتباری خود باشید بهتر است. سن کارت اعتباری یا تعداد سالهایی که کارت اعتباری در اختیار داشت به این معنی است که ریسک شما برای بانک کاهش می‌یابد. به همین دلیل است که قدم اول این است که کارت‌های اعتباری خود را زودتر دریافت کنید، حتی قبل از اینکه 18 ساله شوید. شکل Unsplash 9. گزارش اعتباری خود را متنوع کنید. کارت‌های اعتباری، کارت‌های پاداش فروشگاه، وام‌های رهنی و وام‌های خودکار همگی به طرق مختلف بر امتیاز فک شما تأثیر می‌گذارند. مطمئن شوید که آنچه را که در گزارش اعتباری خود فهرست کرده اید متنوع کنید. داشتن تعداد محدودی از این بدهی‌ها یا عدم دسترسی متنوع به این نوع بدهی‌ها بر میزان ریسک بانک‌ها برای شما تأثیر می‌گذارد. بنابراین بر امتیاز فک شما نیز تأثیر می‌گذارد. افزایش تنوع حفظ شده در موجودی‌های پایین به این معنی است که شما یک مالک نمونه کارت اعتباری کم ریسک هستید. 10. لغو بی‌مورد کارت‌های اعتباری را متوقف کنید. لغو کارت اعتباری شما باید یک اقدام استراتژیک باشد که زمانی اجرا می شود که مزایا بر معایب نگهداری آن بیشتر باشد. سن اعتبار ذکر شده در گزارش‌های فک خود را افزایش دهید. اگر حساب‌های خود را ببندید، میانگین سنی حساب اعتباری کمتر می شود و به این معنی است که شما صاحب کارت اعتباری با ریسک بالاتری هستید. به طور مشابه، کارت‌های محدودیت اعتباری بالا را حفظ کنید تا بدون تایید شما بسته نشوند. شکل 2. Equifax.com. امیدوارم از این نکات ضروری لذت برده باشید. از تماشای موشک آسمان امتیاز خود با اقدامات استراتژیک آگاهانه که نشان می‌دهد شما مستحق امتیاز بالای فک هستید، لذت ببرید.
برای تماشای ویدیوهای بیشتر در یک لیست پخش که فقط برای شما ساخته شده است، روی تصاویر بالای ویدیو کلیک کنید. حتما برای ویدیوهای بیشتر مشترک شوید تا به شما کمک کند تا سطح زنده خود را ارتقا دهید و در همه کارهایتان موفق شوید. بیایید در هر کاری که انجام می دهیم به برتری دست یابیم و با نظر دادن روی ویدیوها یک جامعه شگفت‌انگیز بسازیم. حتما به زودی جواب میدم.